خب هوایی از این صفر باش شروع کنی و رنگ شه خب خیلی بادسا رنجش کنی بابا تو دیدی اوسه دست آخر زم شو کن خب بابا میخوام برن کار کنم میخوام سیت بگن چه آینازن سیدت کنی یاد بجره سی که آیناز صفر شه رنجی کنی آینا رنجش که بابا کامل بایو بابا بابا ها به رنجش که اینه قشنگ بجره من دسته بیا بجره قشنگ خوب اینا رنگ کن خب بابا ده خود رنجت تبزو شروع کن رنج یه نه کامل رنگ کن اوسه صدام بزه تا بیام خب هر وقت یه تمون چه اوسه بونجم من برم باید پله باز بابا جون ها تا قشنگ رنجی کنی رنجش کن Baba, Wat was nog ook noemen, zij zei, oh ja. Ainaz. Ainaz Banoo. Ainaz. Ainaz. Ainaz Antigone.
متر نام کول بابا بابایی جونم بابایی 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 ها بابایی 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 آینا آینا نازو بابایی بابا یه چلوله آوردم بی باخون بابا سرمایی ها رنج کن رنج کن بابا اول باید صفر رنج کنم یعنی هیچ صفری نیست یعنی هیچ انگشتی نیست هیچ انگشتی نیست حالا یک یعنی یه انگشت نه یک اول رنگ کن بعد درست رو اول صفر رنگ کن باید اول صفر رنج کامل رنجش کن و سخه میان پیدندو تا بیان سیلش کنم نه چطور رنجش چه باش کامل رنجش که عزیزه دیرم فقط دارم باید دو شد پریزی ور هسته که بخواه اتونه بزنیم به برق میرم بابا این دو شاخه نیخه بیاری استفاده کنی بابا که هم ایستین یه دو شاخه ای هسته که دو طرف سی میخوره نه باید کابل بیارم سیم سیار باید بیارم همه شب رنگ کردی؟ آفرین الان یعنی بیام برای سراغ یک چقدر قشنگ رنگشه آبا این گوشه هم باید رنگ بزنی آبا کامل رنگش رو بابا مهی برقه بست کن خواهی برقه بست کن و سیدیان سیدی آفرین
بعد بیا من اینا آوا چی بچه کتاب تو برد تا برو بالا و ورسد تو بشین. آوا خانم کتاب تو برعکس گیره ای. کتاب با اینجوری بگیریش. خب حالا یه تموم که برای صفحه بعدی. صفحه بعد تو همون بار بسرن نه عدد یک. آه یک یک. یه رنگ چه رنگیش کنی؟ یه رنگ با قشنگ رنگش کنی که و خط نزنی بیرون. بگو صورتیش کن. صورتی پر صورتی پررنگ؟ او باش. و با صورتی آیناز رنگش کنی؟ Aynaz زیاده اومه پشمه ها؟ سبک تاینا رنگ کنو ها؟ sad کوتاه نمیسی بودن کوتاهی رو دمیخواش برمی بابا قشنگ صفر رنگ جا نظر اومده بابا کو تا سیرش کنم بعد بیام سراغ کو سیف به به چقدر خوشگل رنجش شدی آفرین دختر خوشگله حالا اومد سراغ دیگه آفرین خب یه چند رنگ کتا بیا آیناز تو چه کردی بابا؟ آیناز فقط خط خطی آیناز چه کردی بابا؟ کو بابا مثل آوا یعنی کامل رنگ کو آوا یادی هم بره عزیزم وقتی هر رنجش کنی مثل سیه هم بره تو اینی بش بوده چی کاره یه نمیده هم باید رنج کنی خب آیناز بره آب سکو یعنی کامل رنگ این سفره هم باید اینه چی هر کوهشون سفره باید خب خود ده انزار شو بره عزیزم باشه آیناز انگار مقصدش تموم چه ایزم شوی کنی ها آوا انگار مغزت زبونجه
مهران یه مال شیر دومنی بی نبالوی فهمی چیز آجی ها بوسش آجی بابا من رنجش کردم الان یک آفرین جوی آفرین آوا چقدر قشنگ رنگشی آوا مداد رنگیدن نکشه به تراش این مال آیناز خود تراشش کن نوک ناره آیناز بیا خاله بیو برا بابا برا چی به آهانه بولی کدو آه تری تراشش کنی؟ نه آشغال چه نبا بریزی بشم تمام بمش سالش بابایی آه بابایی یک سیده دارم آخ آقا جون بابایی آفرین دورم همه قشنگ انجام بده تمام بیا رنجش کتاب همشه کو بابا
و آفرین دختر خوشگلم. خب بابا خط اینا کار انجام نده یا آیناز هم بده عزیزم. خواستیش بگو تا آیناز من انجام شو بده بابایی. Yeah. نناز آیناز دیا ماذا بجد دیا Nasıl baba? اگه بخوام مستقیم برم شو یا شعله گازی سوزمشون حتما یکم دانش دومنتر و بالای آدی بیا استو هنس جنو بابایی نه قربونت برن تو فقط حواست آیناز بو میخوا بابا ایره خطرناکه برای عزیزم داغه خیلی داغ عرصه کنی طوری نیسته ولی اگه عرصهشو بینی داغ ایسوسیه بابا جونم بابا آیناز پیچل ولش بابا تشو سه باش بازی کن نرف زودی کنه عزیزم ها بتابون شده دست جمعه آمد چه خندی داینه نه میکنم بخه بیشم کن دازم شو کنو دوا
مرا دسته نیست از آن خوبه؟ نه فشارش بیا باز تا آخر باید بیا بس داش این مرا زحمت رو کشید بینش بازم بین حالا دارش عزیزم آوا بابا بیا عشقم این متر بجور پای دیوار بابا برای تا ما سیچ دیوار ها بله قشنگ آهن بنم دیوار بابایی خود بیایی بر خود بیایی طرفوز خب متر بجون دیوار بیشتر آبا دست با عقب برقب اندازه یه زانوی به یه 5 سانتی فاصله داشتیم همین رو برش خوبه؟ 2 5 سانت آزاد داره 5 سانت یه سری برتر حالا خوبه آبا خوب یاد اومد صفحه در این مولای خرابی روی زشت حرکت میکنه خراب خرابه اینونش یکم باده نه قبل سواره آیناز تلیبی نیست سوارش یا خون بنمش آبا نبوش آیناز آبا آبا یواش قبل سواره سوارش آبا حواست بود پشتش بگی که نیفته آبا اوور پشت آیناز بگه این تمیز رو آبا تا هم بره پشتش بشی جا داره پشتش بشینی سنة آیناز
باد خوابات بازی کنی خوابات بازی آوا بده آوا بارون خبدون نداره بارون خبدون نداره آوا بدهش اذیتش نکن Beta adivinha? Yeah. The adi pop in the side. آوا پیچگوشی ندیم بابایی؟ آه سش آوا آوا من بسته نوردی بابا بسته چی گم بیار شو عزیزم خب دوار جپوی متنی ات نوری شو پچی بیار شو آیناز بیار شو پر ها خب باز شده آیناز کسی دوید دوار جپوی منی خب قربونش برنده ایسی میخوام بابا ای درست
Whitewashing. همزا تاینه همزا سی چه Susur. Ainaz, صدا بابایی قربونش برم الان یان تی دوارم بابا ده کاران تموم شد بابا هم یه ذره الان برم تو الان تی مادر بزرش چه؟ سنه بابا اقیه؟ Babayı görsek masvelüle çarptı. Ders biraz çarptım var. Eğer büyünüş. Hayır arkadaşlar. Hause tops. آقا بابایی وسیلتون رو جمع کنین الان ده کام تموم میکنین تا باید تو برم اونه ننه ببیام باشه؟ جمع که عزیزم
بابا یه نهی بندم فقط اوریه خورده وسیله کم داریم باید صبح سونو بیارم اصلا بانم شو عزیزم میگم برای یک چکی؟ آنها کفی نیزیار وای خود چه مشکلم برای یک چند این کنی حالا به روز بعد ریمونه اینه نه روز ایبره این همچنه لوله کشی بسون بیارید بعد این باش بابا بابا اساستون جمع کردین؟ خب آماده بود؟ تموم شد باره تمام وسیله همه بردار ما باره خب صبح 2 4 6 تا بسیدین 6 تا بابا 2 دست 4 6 8 تا بابا بوکلا دست اینه بزرگم بابا دو تاش از این مورد خیلی بزرگم 6 تا بوکلا 6 تا بس شیرم فوق این سومن